تو همون شاهنشاه کوروشی، همون که بردهداری رو ممنوع کرد. و تو همون نادری که از کاخهای فرو ریخته برخاستی و ایران رو سربلند کردی. من ایران رو از چنگال دشمنان بیرون کشیدم. اما تو با شکست خوردگان مهربونتر از من بودی. نادر عزیز، شمشیر تو مرزهای ایران رو پس گرفت و رفتار من قلبها رو تسخیر کرد. من هندوستان رو فتح کردم، اما نتونستم خرافات و جهل رو از ایران ریشه کن کنم. جهل هرگز نمیمیره، فقط لباس عوض میکنه. اما من به آینده خوشبینم.